به به چه آتیشی شد، چه غذایی شد. وای بابا ببین قلقلشو ببین با 2 تیکه چوب چه قلقلی میکنه. این دنبه ها رو هم ببین کار بنزینه میکنه. آتیش همیشه روغن نگرده. گوش کنین صداش قلقل. مرغ مهربونه ببینین چقدر نازه. به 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 چه مرغ خوشگل مهربونی داره، چه احساساتی هم از قلقلای زیبا و دلنشین ببینین. به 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 درش باز بزنیم یکم دود خوره بشه. این برگای خوشگل و مهربون و آروم میذاریم بالا. افتاد ببخشید. اینا خوشگل خیلی با مهربونی میندازیم توش، اینجوری دستتون نسوزه. این چوب سرگردونم میذاریم با تزیین خودمون. به به میذاریم اینجا تا شعله خوشگلتر و بهتری داشته باشیم. همیشه یک سیخ برای خودتون داشته باشید. یک سیخی سنجاق که نه، سیخی چوبی چیزی یک چیز آهنی داشته باشین به دردتون میخوره. مثلا این زغالای مهربون رو میذاریم این و زغالای ساکت و مظلوم و این کنار. اینجوری کنار آتیش سرت بند میشه، حوصلت سر نره کنار آتیش، کنار منقلت. نزدیک 5 ساعت شده که چی این آتیش من روشنه، نه بنزین ریختم نه گازی بس کردم نه چیز هیچ. ببین از اینا هم رو منقلی ها اینجا حالا ما داشتیم، ببین از اینا هم بگیرین مثلا اینجوری بذارین، یک کتری هم کنارش بذارین، کتری خوشگله رو پیدا کنین. نگاه کن مثلا این الان اینجا افتاد، با این سیخه میتونی ورش داری بذاریش اینجا. این آتیش دیگه خاموش نمیشه چون 2 دنبه خوشگل حرف گوش کن داری برات اینجا کار بنزین رو میکنه. نگاه کن یکی اینجا گذاشتم یکی اینجا، 2 کنده چوبم گذاشتم. بهتون یاد دادم تو برنامه قبلی که چی کار کنین، دستمال دورش بپیچین و با فندک آتیش بدین بذارین همینجور خودش بسوزه. بعد میتونی مثلا با این سیخا بذاری اینجا، سیخ خوشگله رو سرتو بند کن. مثلا این زغال خوشگل رو بذاریم اینجا. خب این غذامون دودخوره شد، درش هم کامل ببندیم. این فاصله که میبینین گذاشتم بین آتیش به خاطر غذام نسوزه، ته نگیره. بعضی میبینیم میذارن تو آتیش هم روشن میکنن، همه از این چوبای ریزم میریزن. بریم یکم چند تا برگ گردو برداریم. برگای گردوی خوشگل مهربونه، نگاه کنین چقدر نازن، خیلی اینا مهربونن. اینا اینجوری بندازین بالا رو منقل نباشه، اینجا باشه اینجوری. این چقدر مهربونه. برگ زیاد نریزین که آتیشتون رو خاموش میکنن. دود میگیرین، خودتون بوی دود میگیرین. دنبه هم اینطور روغن کنین ببینید. یه تیکه دنبه بذاری کنار آتیش، رو همین سنگ هم گذاشت قشنگ واسه روغن میشه. روغن نمیخواد بری روغن بخری. من برم کتری رو بیارم باز برمیگردم.